بینندگان عزیز صدا و سیمای اهواز که در روز شنبه ساعت 3 به وقت بریتانیا، ساعت 5:30 به وقت بریتانیا، این برنامه همچنین در روزهای 5:30 به وقت تهران ساعت و همچنین این برنامه در روز جمعه به ساعت 3 به وقت بریتانیا، ساعت 5:30 به وقت تهران و روز دوشنبه ساعت 10:45 به وقت تهران بازپخش می شود. برنامه امروز ما در مورد اعدام ها، بازداشت ها و همچنین در مورد پرونده هستی ایران. همه ما می‌دانیم ایران در شرایط کنونی با افزایش چشمگیر نگرانی ها درباره وضعیت حقوق بشر روبروست. گزارش‌های متعددی از اجرای احکام اعدام، بازداشت فعالان سیاسی و مدنی و تشدید اقدامات امنیتی در مناطق مختلف کشور، به ویژه در اقلیم اهواز، بلوچستان، کردستان منتشر شده است. این تحولات در حالی رخ می‌دهد که جمهوری اسلامی همزمان در حال مدیریت مرحله حساس در عرصه داخلی و خارجی، به ویژه در ارتباط با مذاکرات و تعاملات خود با ایالات متحده آمریکاست. این وضعیت پرسش‌های مهمی را درباره ارتباط میان تحولات خارجی و سیاست‌های داخلی حکومت ایران مطرح می‌کند. آیا حاکمیت ایران پس از تفاهم‌ها و توافقات اخیر با آمریکا احساس می‌کند فضای بیشتری برای مانور سیاسی در اختیار دارد و به همین دلیل در داخل کشور سیاست‌های امنیتی سختگیرانه‌تری را دنبال می‌کند؟ یا اینکه مقامات ایرانی از احتمال بازگشت اعتراضات مردمی در نتیجه بحران‌های اقتصادی و معیشتی نگران هستند و می‌کوشند از طریق بازداشت‌ها و اعدام‌ها پیام‌های بازدارنده‌ای به جامعه ارسال کنند. در سوی دیگر ابهامات و پرسش‌های متعددی نیز درباره روند روابط ایران و آمریکا مطرح است. به ویژه پس از حضور برخی هیئت‌ها در نشست‌ها یا مراسم مرتبط با توافقات اخیر، آیا موضوع نشانه ادامه بی‌اعتمادی میان تهران و واشنگتن است؟ آیا اختلافات بر سر تحریم‌ها، سرمایه‌گذاری خارجی و دارایی‌های مسدود شده ایران همچنان پابرجاست؟ یا اینکه فشار جریان‌های تندرو در داخل ایران مانع از آن شده است که حکومت تصویری از نزدیکی داخل ایران از نزدیکی یا مصالحه با آمریکا ارائه دهد. در مجموع ایران در مرحله‌ای قرار دارد که از یک سو تلاش می‌کند فشارهای خارجی را مدیریت کند و از سوی دیگر با چالش‌های اقتصادی، اجتماعی و سیاسی در داخل کشور مواجه است. موضوعی که می‌تواند تأثیر مستقیمی بر آینده ثبات داخلی و جایگاه جمهوری اسلامی ایران داشته باشد. سعی می‌کنیم این موضوعاتی که بهش اشاره کردیم با میهمان برنامه امروز ما، جناب آقای یاسین اهوازی، استراتژیک سیاسی و امنیتی خاورمیانه از آلمان با ما هستند. جناب آقای اهوازی، با عرض سلام خدمت شما. صدای من دارید؟ بله، من در خدمتم. صدای شما را میشنوم.
خیلی ممنون و متشکرم. سوال اول برنامه ما که همونجوری که در مقدمه اشاره کردیم، ما روی مسئله حقوق بشر که همونجوری که جناب عالی اطلاع دارید اخیراً نظام جمهوری اسلامی ایران اعدام‌هایی در اقلیم اهواز انجام داده و همچنین افرادی جدیداً بازداشت کرده و بازداشتی هایی که قبلا در دوران جنگ 39 روزه را به اتهامات واهی بازداشت شدن رو نگرانی ها وجود داره که احتمال اعدام یک سری از این عزیزان وجود داره. چرا در ماه‌های اخیر نظام جمهوری اسلامی ایران مسئله اعدام ها و همچنین مسئله بازداشت ها رو بیشتر کرده؟ بله، سلام دارم من خدمت شما آقای دکتر افراوی و همچنین بینندگانتون. عرض کنم که خب الان که اینترنت که تا اندازه در ایران رفع شده، کم کم ما شاهد رسیدن صدها ویدیو و خبر هستیم که در 16 و 17 و 18 دی ماه که این قتل عام به 40-50 نفره در ایران رخ داد به دستمون میرسه که و عمق فاجعه رو نشون میده که سپاه پاسداران و دستگاه‌های امنیتی ایران همراه با بسیج جنایتی را در کل ایران انجام دادن. جنایتی که متاسفانه امروز با توجه به اتفاقی و تفاهم‌نامه‌ای که بین آمریکا و ایران منعقد شده نادیده گرفته شده است. الان در آخرین خبری که الان به دست ما رسیده و سازمان حقوق بشر اهوازان رو هم نشر داده و بیانیه صادر کرده این است که در 8 مارس 2026 و یا 18 اسفند 1404 ببخشید حمله وسیعی توسط دستگاه‌های امنیتی وزارت اطلاعات با حمایت لوجستیک اطلاعات سپاه حمله وسیعی رو با بیش از 110 نفر آدم مأمور امنیتی و همه نقابدار به منطقه قلعه کنعان انجام دادن، منطقه عرب نشین در اقلیم اهواز انجام دادن که طی آن بیش از 14 نفر کشته و زخمی و دستگیر شدند. در خبر بعدی اعلام میشه که تعداد دستگیری ها بیش از 30 نفر تا 40 نفر هم میرسن. اما آنچه که معلوم هستش در اولین حمله که در 8 مارس یا 18 اسفند انجام شد 2 نفر کشته شدند که به فکر میکنم بله اسامی آنها هست به نام محمود حسینیان و محمد خیاطی پور هستش و این 2 نفر از فعالین مدنی و به اصطلاح فرهنگی بودند که برخلاف اتهامات وسیع و به اصطلاح گستاخانه که به آنها داده شده هیچ نوع عمل نظامی یا غیر به اصطلاح امنیتی و اون اتهامات نمیدونم که وزارت اطلاعات سپاه به تمام معترضین در همین جنگ میزنن، جاسوس و غیره میزنن، اصلا وجود خارجی نداشته، غلط بوده و متاسفانه این منطقه قلعه کنعان تا مدت 20-21 روز منطقه امنیتی بوده و در محاصره نیروهای امنیتی بوده که چنانکه گفته شد به دستگیری و قتل و زندانی شدن خیلی ها انجامید متاسفانه. بله. جناب آقای اهوازی ظاهراً اون 2 نفری که نظام جمهوری اسلامی ایران جرایم مرتکب شده و آنها رو به شهادت رسونده، ظاهراً تا کنون اجساد این عزیزان رو به خانواده ها داده نشده. به نظر شما دلیل عدم تحویل اجساد این عزیزان چه بوده و آیا این احتمال وجود داره که بقیه زندانیانی که الان
در زندانهای نظام وجود دارن احتمال اعدامشون وجود داره با صدور احکامی که الان صادر شده و شماها به عنوان فعال سیاسی و حقوق بشری چه اقداماتی در این زمینه انجام دادید؟ بله، رویه دستگاه‌های امنیتی ایران به خصوص سپاه پاسداران این هستش که این اجساد رو تحویل نمیدن تا خانواده ها و یا نزدیکان آنها را زجرکش کنند و همچنین این رساله رو به بقیه هم مردم اقلیم اهواز و یا در اون منطقه قلعه کنعان برسونند که اگر کسی اعتراض بکنه، حتی اگر اعتراضات معمولی و مدنی و فرهنگی باشه، نتیجهش این هستش و حتی کشته میشن و حتی جسد عزیزانتون هم دست نخواهید یافت. این همون سیاست که سالهاست، بیش از 30 سال توسط دستگاه امنیتی هم اطلاعات سپاه و آقای مورد آقای خامنه‌ای، علی خامنه‌ای تدوین شده بود و از نسل رعب بوده، همچنان ادامه داره و هدفش این است که مردم را بترسونن و زجر بدن و تو این اهانت و توهین ها همچنان در بقیه مناطق اقلیم اهواز و ملیت ایران، همچنین در مناطق مرکزی در تمام ایران اجرا میکنن که مردم را از مسائل سیاسی اجتماعی یا فکر کردن باز دارن. اما آنچه که مربوط به زندانی دیگه هست، بله، دادگاه دادگستری اهواز و دادستان اهواز هم اعلام کرد که اونجا کسانی دیگه هستن که در لیست اعدام قرار دارن که باز اتهامات واقعی بقیه و امنیت ملی و جاسوس و غیره به اونها زده شد و شامل 7 تا 8 نفر میشن که احتمالاً 2-3 نفر اینا از همین قلعه کنعان هستن و بقیه از مناطق دیگر شهرهای آبادان و خفاجیه و اهواز و 1 نفرم از معشور هستش. یعنی اینها این اعدام ها را قطع نمی کنه، حتی با توجه به اینکه میدونن این افراد بیگناه هستن، هیچ عمل امنیتی انجام ندادن، اما برای ترسوندن 5 میلیون نفر دیگه و یا به کلی 90 میلیون در کل ایران این اعمال رو انجام میدن و با تمام پروپاگاندا در سراسر ایران پخش میکنن که مردم را بترسونن. اما تمام اینها این کارها جناب آقای اهواز، جناب آقا، ما میدونیم که نظام جمهوری اسلامی ایران النصر بالرعب، یعنی از راه ایجاد ترس و وحشت این کارا را انجام میده و انتظارش هم داریم که در اقلیم اهواز، بلوچستان و یا مناطق مختلف دیگر ایران و تا حالا هم نتونستن با این الرعب امنیت را ایجاد بکنن. شما به عنوان فعالین سیاسی و حقوق بشری در این زمینه چه اقدامی کردی برای اینکه این عزیزان الان در خطر اعدام هستند؟ تا چه اندازه شما این مسئله رو به سازمان‌های حقوق بشری منتقل کردی؟ جواب اونها چه بوده؟ و آیا فکر می‌کنی با این فشاری که شما دارید میارید احتمال تخفیف حکم اونها ایجاد بشه؟ بله، داشتم به همین مسئله میرسیدم که این سازمان حقوق بشر اهواز، 2 سازمان حقوق بشر هست که در این یا 3 تا که به شدت فعال هستند و این مسائل رو افشا میکنن. آنچه که مربوط به سازمان حقوق بشر هست، ما این بیانیه صادر کرده و این بیانیه رو به سازمان حقوق بشر، امنستی اینترنشنال و هیومن رایت ارسال کردیم و همچنین به دفتر حقوق بشر سازمان ملل در نیویورک. این است که این تأثیرات چه گذاشته. دیروز هم بیشتر هم سازمان ملل متحد اعلام کرد که امیدوار هستش که هر در اتفاقیه و تفاهم‌نامه‌ای که بین آمریکا و رژیم ایران انجام میگیره مسئله حقوق بشر مد نظر قرار بگیره و اینها هم قبلا از سازمان‌های حقوق بشر دیگر ایرانی دریافت کرده بودن و امیدوار هستیم که هر آن که ما اسپسیفیک هستیم، یعنی چی میگن به قول گفتنی به شکل خاص از این رژیم
یعنی توقعی از این رژیم نداریم که تن به اصطلاح فشارهای سازمان ملل یا هر سازمان یا کشور دیگه بده و به کارهای چنان که در 40 سال اخیر کرده به اعدام و شکنجه مردم ایران ادامه میده. اما در محافل بین‌المللی امروز دیگر اینجا افتاده که رژیم ایران یک رژیم توتالیتر، شکنجهگر، فاسد، مستبد و آدمکش هستش و اهمیتی به مسائل حقوق بشر نمیده. اما سازمان حقوق بشر اهواز و دیگر سازمان حقوق بشرهای ایرانی و امر افشاگری خودشون در عرصه جهانی و بین‌المللی ادامه میدهند. عکس العمل این اخبار، همون اخبار اعدام یا بازداشت‌ها در اهواز در رسانه‌های فارسی زبان در خارج رو چگونه می‌بینید آقای اهوازی؟ آیا عکس العملی ایجاد شده در روزنامه‌ها، تلویزیون‌های فارسی زبان در خارج؟ چون ما می‌دونیم هرچه این مسئله رسانه‌ای بشه به نظام جمهوری اسلامی ایران فشار وارد می‌کنه و حداقل حالا حکم اونها مقدار تقلیل بشه. آیا این کار انجام شده؟ تماس‌هایی دارید که این کار رو هم انجام بدن؟ خب این بیانیه رو ما برای تلویزیون‌های خارج از در اروپا و اینا ارسال کردیم و یا به سایت‌های دیگر مخالفین یا به اصطلاح اپوزیسیون ایران. اما چه که مربوط به تلویزیون ایران هست ما میدونیم متاسفانه این که کمبود وجود داره، این مشکل وجود داره که اونها فقط به مسائل مرکز ایران و یا اتفاقاتی که در تهران میفته توجه بیش از حدشون میدن. در تماس‌های مختلف وقتی بهشون میگیم اعلام میکنند که مثلا خب با شما باید برای ما ارسال بکنید یا به ما بگید. با توجه به اینکه این کار هم الان سال‌هاست داره انجام میگیره، اما توجه بیشتر روی تهران و یا به اصطلاح شهرهای مرکزی ایران هست و این خودش هم قابل سوال‌های مختلفی یا به اصطلاح سوءظن‌های مختلفی رو برانگیخته که به اصطلاح زیاد به مسائل حاشیه و یا عملیات‌های ایران و به اصطلاح اعدام‌ها و شرایط امنیتی که در این مناطق و اصلی‌ترین مناطق هستش که روی منابع ایران هستن اهمیتی نمیدن. البته اونا منکر میشن، ولی عملا وقتی آدم نگاه به پخش همین اخبار و یا این به اصطلاح پوشش این اخبار نگاه میکنه متوجه به خوبی میشه که پوشش اخبار نسبت به ملیت‌ها نسبت به مرکز ایران مقایسه بکنه بسیار کمتره، در حینی که فشار امنیتی و اعدام‌ها در مناطق ملیت‌های ایران 2-3 برابره، یعنی مضاعف هستش. در خدمتم. بله. جناب آقای اهوازی، سکوت خانواده‌های این عزیزان تا چه اندازه میتونه احتمال اعدام یا اینکه احکام غیر عادلانه بر آنها بیشتر بشه؟ یعنی سکوت خانواده ها باعث میشه معمولاً که نظام جمهوری اسلامی ایران هر چه که میخواهن انجام بدن. آیا واقعاً این سکوت میتونه کاری انجام بده یا برعکس این سکوت باعث میشه که فشار نظام جمهوری اسلامی بر این عزیزان بیشتر میشه، حکم آنها جایرتر میشه و حتی اینکه سازمان‌های حقوق بشری معمولاً زیاد عکس العمل آنچنانی انجام نمیدن برای اینکه نمیتوانن با خانواده‌ها صحبت بکنن یا حتی شماره تلفنی تماسی باشن انجام ده. به نظر شما تا چه اندازه این موضوع از فشار نظام جمهوری اسلامی ایران میبینن یا نگرانی به دلیل اون که بعضی افراد که خودشون از نظام جمهوری اسلامی به خانواده ها فشار میارن که اگر شما اطلاع رسانی بکنید بچه هاتون مثلا حکمشون زیادتر میشه؟ آیا واقعا اینطوری هست یا عکسش؟ نه، به همون قسمت آخری که شما اشاره کردیم این مستولی هستش بر سیاست ها و اعمال دستگاه‌های اطلاعاتی و دادگستری ایران. اینا وقتی که یک نفر رو دستگیر میکنن از اینجا شروع بکنیم، مثلا دستگیر شده بلافاصله یا به اونها SMS میزنن یا ابلاغ میکنند که اگر اینا رسانه‌ای بکنید، با مطبوعات صحبت کنید یا با خارج سازمان بشر خارجی یا هر چیزی دیگه خارج بشه، ما یا بچه‌تون یا کشته میشه، اعدام میشه یا
زندان طویل مدت و یا شکنجه میشه. یعنی خانواده ها رو میترسون، همون سیاست اضراب به نصر اجرا میکنن. و این در مورد کسانی هستش دیگه هم که یا اعدام میشن هم مستاق هستش و به خانواده ها فشار میاره، و یا کسانی که در زندان هستش سالها در انتظار حالا یا اعدام و یا به اصطلاح حکم خود هستن، باز هم به این مردم به خانواده های درجه کشون ابلاغ میکنن. این هستش که البته اینا دستگاه اطلاعات اینقدر حال تجربه دارن که وقتی خانواده ها رو نگاه میکنن، دستگیر شده ها رو میبینن، خانواده هاشون میبینن، اگر از میبینن طیف فقیر که اکثرا فقیر هستن، میدونن با اینا بلافاصله تسلیم میشن، چون فقیر هستن و پول ندارن که مثلا یه وکیل بگیرن و یا به اصطلاح میدونن که این ارتباطات گسترده اجتماعی ندارن، فوری اینا بهشون ابلاغ میکنن و اونها رو میترسونن با تهدید و ارهاب. ولی اگر دیدن مثلا میبینن یه خانواده مثلا نه مرفه هستش و یا امکانات بهتری داره که تماس بگیره و یا اعتراضات بیشتر توی این خانواده هستش، همین این تهدیدات میکنن. اما معمولا خانواده ها اینا که عدهشون هم بسیار کم هستش افشاگری میکنن، ولی اکثریت متاسفانه از ترس اینکه به اصطلاح بقیه اعضای خانواده رو نگیرن و یا به اصطلاح لقمه نون اونها رو نبرن سکوت میکنن. در خدمت. بله جناب آقای اهوازی، شما به موضوع بسیار مهم اشاره کردید و اون مسئله وکیل. آیا این عزیزانی که بازداشت شدن امکان دسترسی به وکیل وجود داره؟ حالا یعنی مسئله مادی ما میدونیم که مسئله مادی بسیار و هزینه بسیار مهم هست برای خانواده ها، ولی واقعا آیا این امکان وجود داره که این عزیزان به وکیل دسترسی پیدا میکنن، وکیلی که نه از تسخیری از خود اطلاعات سپاه باشه؟ این امکان وجود داره. دوم اینکه ما میدونیم که بیشتر این عزیزانی که بازداشت میشن مشکل زبان فارسی دارن، یعنی نه از قانون جزا مطلع هستن، نه زبان فارسی روان دارن که میتونن از حقوق خودشون دفاع میکنن. آیا این یک نوع ظلم مضاعف رو نمیبینید؟ خب این خودش که نمیتونن به زبان فارسی خوب تکلم کنن و به اصطلاح امیال و عقاید و به اصطلاح نیت خودشون رو بیان بکنن یا از خود دفاع بکنن، این یک مشکل مثلا عمومی و مضاعف هستش که در کنار تمام مشکلات اقتصادی، فرهنگی، اجتماعی، سیاسی، امنیتی دیگه قرار دارد. و ظاهرا کسی هم که حتی اگر هم بتونه کمی صحبت بکنه یا صحبت هم بکنه، از قوانین قضایی و یا جزایی خبر نداره. اما به طور کلی این حتی اگر بتونن هم صحبت بکنن، از اونجا که جو امنیتی و سرکوب معترضان در اقلیم مثل اقلیم اهواز به دلیل موقعیت استراتژیک و حساسش برای لقمه نان، یعنی پولی که رژیم از این و سپاه باستان از این اقلیم میکشه و سود میبره و اصلا زنده ماندنش به منابع طبیعی اقلیم اهواز بستگی داره، اصلا حتی اگه بتونن این هم فارسی صحبت بکنن، همین شیوه های عمل سرکوب و به اصطلاح تبعیض آمیز وجود داره. شما اشاره کردید مثلا باز به وکیل. ببین حتی اگر اینا اولا اکثرا 80% امکانی ندارن که وکیل بگیرن. وکیل تسخیری هم مصادف هستش با وکیل، یعنی نداشتن وکیل. و اون اگر کسی هم وکیل هم پول داشت شما وکیل بدن، این وکیلا مورد تایید دستگاه‌های اطلاعاتی، یعنی وزارت اطلاعات، اداره اطلاعات اقلیم اهواز و یا اطلاعات سپاه قرار گرفت. یعنی خودشو دادگاه میان 5-6 تا وکیل به اینا معرفی میکنن، اگر وکیل میخوان از اینا انتخاب بکنید، وکلایی که مورد تایید وزارت اطلاعات هستن. و اینها این وکلا خب وقتی هم پول هم بگیرن، پول زیادی وحشتناکی هم بگیرن،
معمولا به وارد جزئیات نمیشن، فقط یک ایتار برای خودشون درست کردن، یک چارچوبی که میگن که موکل ما، این از 3 تا دادگاه اخیر، تجربه 3 تا دادگاه تو یک ساله بوده، موکل ما منکر این هستش که مثلا امنیت ملی رو زیر پا گذاشته یا خلاف قانون اساسی عوض اقدام کرده و یا اینکه اتهاماتی که وارد بهش میکنه رو رفع نصب کنه. بعد دادستان توماری از اتهامات رو بدون مدرک ارائه میکنه و وکیل هم نشسته ساکت، باز همین چیزهای ستا رو تکرار میکنه و نهایتا حکمی که از وزارت اطلاعاتی و یا اطلاعات سپاه برای شخص به قاضی ابلاغ شده، قاضی ابلاغ میخونتش. یعنی از قبل از دادگاه این حکم صادر شده توسط دستگاه امنیتی و اینجا هم کسی هم پول داشته باشه، پول داده باشه، پولش هم تو هوا رفته، یعنی باز هم میری تو جیب خود دادگستری و جماعتش. این است که وکیل اصلا برای به صورت زندانیان سیاسی، عقیدتی، فرهنگی، حقوق بشری یا مدنی در اقلیم اهواز، بلوچستان، کردستان یا دیگر مناطق ملیت ایران هیچ نوع یعنی رول مهمی را بازی نمی‌کنه. وکلایی بودن در 10-15 سال پیش دفاع می‌کردن که همه اینا یا خودشون الان دستگیر شدن یا به خارج اومدن و یا خانه نشین شدن و یا ترس دارن به پرونده های ملیت ها، زندانی سیاسی ملیت ها ایران مثل عرب و کرد و بلوچ و ترک رو حمله بکنن. در خدمتم. بله جناب آقای اهوازی، شما به موضوع منابع اقتصادی که در اقلیم اهواز وجود داره جو امنیتی ایجاد کردن سپاه پاسداران و به تبع آن اطلاعات سپاه و اطلاعات وزارت اطلاعات نظام، به نظر شما دلیل این فشار فقط مسئله اقتصادی در اقلیم اهواز و چرا این اعدام ها معمولاً بیشتر در مناطق ملیتی در اهواز، در بلوچستان و در کردستان بیشتر از بقیه اقالیم ایران شاهد هستیم؟ چرا این 3 مرکز بیشترین اعدام ها، بیشترین بازداشت ها و بیشترین و کمترین امتیازات در این مناطق وجود داره جناب آقای اهوازی؟ خب ببینید، سیاست تبعیض و سرکوب ملیت ایران از زمان شاه شروع شد. به حاشیه راندن اقوام ایران و یا ملیت ایران یک تاریخ تقریبا 100 ساله داره که با سرکوب زبانی شروع شد و کم کم به سرکوب امنیتی، اجتماعی، اقتصادی، فرهنگی هم به اصطلاح گسترش پیدا کرد. امروز هم علتش هم این هستش که میخواستن حکومت یک ملت یک زبان به وجود بیارن و از اونجا که به اصطلاح فرهنگ فارس مرکز نشین ها میخواستن به عنوان زبان و فرهنگ به اصطلاح به عنوان کل ایران با توجه به تعریفی که از ملت واحد داشتن بکنن، مجبور شدن که زبانها را قیچی بکنن و از گسترش زبانهای مادری ملیت‌های ایران، کرد و عرب و بلوچ و لر و ترک جلوگیری کنن و برای این مسئله در طول 100 ساله از به اصطلاح قوه قهریه و امنیتی استفاده کردن و هر کسی را که طلب فرهنگی و یا درخواست فرهنگی برای حقوق زبانیش و یا اجتماعیش میکرد به عنوان خائن به وطن، در سابق خائن به شاه، خائن به مملکت و امروز هم باز هم با توجه به هم خائن به امنیت ملی و نظام ایران و الان هم جاسوس بهش اضافه شده به شکل‌های مختلف، به زندان‌های طویل المدت محکوم میشن و اگر هم مقاومتی بکنه کشته میشه و حکم اعدام در اختیار ارتباط هست. این است که ولی دلیل اصلیش هم این است که یکی از دلایل اصلیش هم این است که غیر از اون مسئله فرهنگی و زبانی و ملت سازی، این که این ملیت‌های ایران روی منابع معدنی و نفت، گاز، آهن، طلا
نمیدونم مصر و مناطق کشاورزی مرغوبی زندگی میکنن. یعنی شما توجه به مرکز ایران بکنید، کویر لوتون یا کویر همش کویری و خشکه، اصفهان یا مثلا یزد، مثلا شیراز یا خود تهران و خراسان چیزی معادنی وجود نداره و اگه داشته باشه بسیار بسیار کمه. 90% معادن ایران و ثروت ایران در مناطق ملیت ایران وجود داره. از این لحاظ برای تسلط بر این مناطق و اینکه این ملیت ها طلبی از این سهمی از این منابع نکنن، به این باید سرکوب بشن و اجازه رشد اجتماعی و یا به اصطلاح جامعه مدنی به اونها داده نشه. از قبیل همین در مثلا اون چه که مربوط به اقلیم عربستان یا اقلیم اهواز ما و یا به طور رسمی اسمش عوض شد به خوزستان وجود داره، این کس که خب گاز و نفت زیر پای مردم الان عرب اقلیم هستش، اما میبینیم که بالاترین درصد بعد از بلوچستان بالاترین درصد بیکاری، فقر و به اصطلاح حاشیه نشینی رو داره و امسال هم به مانند سال گذشته بیش از نزدیک به سال گذشته بیش از 68,000 دانش آموز نتونستن به مدرسه برن. به امسال هم گفته میشه که شاید به 70,000 تا 72,000 نفر برسن به دلیل همین نبود منابع مالی، فقر و گرسنگی و همون جو امنیتی و اینکه این از سیاست‌های نظام هستش که وقتی که مردم را در فقر نگه دارن، ملیت‌ها را در فقر نگه دارن، با اونها کار ندن و از خارج میان. مثلا اقلیم اهواز که مناطق صنعتی هستش، الان 83% کسانی که اونجا کار میکنن غیر بومی هستن. اونهایی هم که بومی هستن کارهای پست مثل ناتوری، رفتگری، جاروگری، کارگری، رانندگی و به اونها داده میشه. اونم باید با واسطه‌گری های زیادی بشه، وزارت اطلاعات باید تایید بکنه و خب مثل یک حکومت فاشیستی رفتار میشه. این اساس که به همین این است که میبینیم این فشارها وجود داره و این فشارها نتیجه همون سیاست‌های سیستماتیکی است که نظام ایران در طول این 100 ساله و به خصوص 33 سال اخیر بعد از جنگ به شدت اعمال میکنه بر اقلیم اهواز و دیگر ملیت‌های ایران. بله جناب آقای اهوازی، شما به مسئله یک ملت، یک زبان و حتی یک پرچم اشاره کردید. تا چه اندازه فکر میکنین نظام پهلوی اول و دوم تونستن موفق بشن که این موضوع رو اجرا بکنند و چرا جمهوری اسلامی ایران که ادعای دفاع از حقوق مظلومین باز همین سیاست‌های پهلوی اول و دوم رو دارن ادامه میدن؟ و موضوع بعدی، تا چه اندازه فکر میکنین مسئله وسایل شبکه‌های اجتماعی تونستن هویت ملیت‌ها رو زنده نگه دارن؟ خب ببینید، کشور ایران توی این 100 ساله بزرگترین که کشور زبانکش در تاریخ من 100 سال اخیر هستش. در این 100 ساله بیش از ما 120 زبان و لهجه داشتیم که امروز فقط 24 تاش باقی مونده، زبان اصلی و لهجه ها و گویش ها. و از زمان رضا شاه تا زمان شاه و امروز این زبانکشی، به خصوص در زمان شاه، زبانکشی رو به عنوان یک سیاست اصلی برای محو به اصطلاح هویت اقوام به کار می‌بردند. طبق خود به اصطلاح دکترین وزارت آموزش و پرورش و به اصطلاح رژیم شاه. امروز هم رژیم ایران هم بعد از 10 سال بعد از جنگ، به خصوص وقتی که به اصطلاح جنگ تموم شد، آرامش برقرار شد و اونجا طلبات یکی برای درخواست کار و سرمایه گذاری، پول و سرمایه و حقوق اجتماعی و فرهنگی در ملیت ها شروع شد، این همون سیاست رو ادامه میدن. ما تا این دفعه
دیگر به مانند زمان شاه اون شدت عمل نمیتونستن به خرج بدن، چون هر که از اقوام در جنگ به اصطلاح به قول خودشون شهادت ها دادن، برای نظام شهادت ها دادن، عملکردهایی را داشتن و به اصطلاح دیگر دنیا عوض شده بود. امروز تو این 20 سال اخیر با توجه به جامعه انفرماتیک، شبکات اجتماعی، اینترنت و همین چیزهایی که الان میبینیم وجود داره، دیگر نمیتوان اون سیاست‌های قدیم را به اصطلاح عملی که قتل عام‌هایی به اصطلاح تئوری مذهبی فرهنگی و یا به اصطلاح زبانی را انجام داد ولی کسی نفهمه. یعنی شما هر کاری بکنید بالاخره ایرو میشه و این از مزایای این جامعه مدنی است که رژیم هم به خوبی اینو میدونه. این است که ولی سیاست‌های دیگر رو در پیش میبره بدون که سر و صدای انجام بده. مثلا یکی از عللش که میتونه زبان‌ها رو نابود بکنه این است که وقتی که خب ما مثلا در اقلیم اهواز، من از اقلیم اهواز بگم، بسیار تحصیل کرده داریم، بسیار کسانی که بیش از 100,000 نفر فارغ از لیسانس تا دکترا اینا فارغ التحصیل شدن تو این عرصه 20 سال 25 سال اخیر، بخود از زمان آقای خاتمی تو دانشگاه آزاد یا غیره. اینها خب کار میخوان ولی به اینها کار داخل داده نمیشه. به اونها گفته میشه که شما کار میخوان مثلا به اصفهان برو، به شیراز برو، تهران برو، مشهد برو، خراسان برو، مناطق مرکزی ایران یا حتی به کردستان یا آذربایجان میفرستنشون برای کار. چرا که میدونن که وقتی اینا منتقل میشن ادغام میشن با جامعه دیگه، هویت زبان اینها کم کم نابود میشه، حداقل در بچه‌هاشون. و در مقابل این غیر بومی‌ها را به اقلیم اهواز میارند که به اصطلاح هم بافت جمعیتی رو عوض بکنن که بگن به اصطلاح اکثریت جامعه مردم اینجا عرب نیستن بلکه مثلا فارسن، ترکن، لورن یا غیره هستن و از طریق دیگه با این تفاوت هم زبان رو نابود بکنن. با این وجود نتونستن این مسئله غلبه کنه، چون همین مسائل انفرماتیک و به اصطلاح شعارهای پروپاگاندایی که به نام آزادی و نمیدونم برابری میدادن، مردم هم از همین قوانین که مندرج در خود قانون اساسی هستش، یعنی فعالین مدنی حقوق بشری و یا فرهنگی، از همین قوانین ناقص مندرج در خود قانون اساسی هستش، حالا از ماده 15 تا 21 استفاده کردن که بتونن نشریاتی رو نشر بدن، سایتاتی رو نشر بدن. امروز ما یه تلویزیون داریم به نام اهواز که مال متعلق به آقای جزالی و رژیم هستش، ولی با این که 80-90% به فارسی و برای نظام تبلیغ میکنه، ولی 5% هم گذاشته برای زبان عربی به اجبار، چون نمیتونه ممکنه بشه، چون وقتی لوری رو میاره اونجا و یا غیر فارس میاره مجبور هستش هم که یک به اصطلاح گوینده یا برنامه عربی هم بذاره که این نشون میده که نتونسته غلبه بکنه برای از بین بردن زبان عربی. خب زبان عربی حالا صرف نظر اینکه از گراماتیک و یا به اصطلاح بنیه به اصطلاح جهانی یک زبان قدرتمندیه و چیز هستش، ولی خانواده ها و اونجا مردم هم در داخل خانواده هاشون عربی صحبت میکنن که این زبان از بین نره و متاسفانه فقط مسئله که وجود داره این هست که ولی رژیم از جهات دیگه از نظر امنیتی و اجتماعی و به اصطلاح فرهنگی مانع میشه که این زبان رشد بکنه و بتونه به اصطلاح جهانگیر بشه، شمول جهان یعنی همگیر در استان و یا ایران در ایران بشه. به عنوان مثلا در زمان خاتمی این ترس از زمان خاتمی بر اینا مستولی شد، وقتی که در زمان خاتمی در دوم خردادی به اصطلاح خود کمی پنجره آزادی باز شد و به اصطلاح در تمام اقالیم ایران، نه تنها در اقلیم اهواز، اونجا یه دفعه دیدم مثل مور ملخ مثلا به قول ما آبادانی ها شبکات و یا کلوب ها و یا انجمن های زبانی، موسیقی، اجتماعی، فرهنگی، آداب و رسوم رشد کردن، جلسات و یا نمایش های رو برگزار میکردن، میتینگ های رو برگزار میکردن، کنسرت ها و خیلی چیزها. این و دیدن که با استقبال عمومی مردم روبرو شدن و از 1000 نفر به 10,000 نفر و بعدها به 100,000 یعنی
طالب این مسائل در اقلیم اهواز منجر شد، این دستگاه امنیتی ترس برش داشت و بعد از این دوم خودداری شروع کردن به قلع و قمع به اصطلاح فعالین مدنی و فرهنگی، فعالین موسیقی، فعالین زبانی، فعالین اجتماعی در اقلیم اهواز و در دیگر اقالیم که بتونه که نتونه این به اصطلاح که مستولی بشه بر کل جامعه. چرا؟ چون وقتی که این آزادی به دست بیاد، وقتی که بهشون شغل بدن، مثلا در مسئله شغل امن و یعنی سفره خیلی مهمه. به این دلیل هستش که اینها شغل نمیدن به عرب، میگن که باید بری خارج، چون که میدونن اگر در اقلیم اهواز به یک عربی تحصیل کرده و یا شاغل و یا طلب شغل، حالا تحصیلات هم شغل بدن، این نون رو سفره میاره. یعنی وقتی که صبح تا شب عصر بره سر کار، عصر تا شب در خدمت خانواده‌اش، یه لقمه نون رو سفره هستش، بچه‌ها بزرگ میشن، میتونن به مدرسه برن و وقتی به مدرسه رفتن به دانشگاه ممکنه برن، چون این طلب وجود داره و وقتی به دانشگاه رفتن اینا کار میخوان و در دانشگاه اینا به یک وسعت فکری و یک روشنایی فکری رسیدن که باید کار داشته باشن، چون این سرزمین متعلق به اونهاست، زیر پاشون نفت گاز هستش، ثروت دارن و نهایتا به این مسئله میسن که چرا بیکار هستن. این است که اینها سعی میکنن ملیت ها رو فقیر نگه دارن. وقتی که فقیر نشون و بیکار نگرشون دارن، اینا مجبورن صبح تا شب به دنبال یک لقمه نون باشن، بچه ها رشد نمیکنن، مدرسه نمیرن. همونطور که در ربع ساعت پیش گفتم، بیش از 68 هزار نفر سال گذشته به مدرسه نرفتن، به دلیل همین فقر و گرسنگی باید برن کار بکنن. بچه‌های که مدرسه نتونن برن و هرچی گرسنگی و فقر و تنگدستی بیشتر باشه، این عقب افتادگی و این به اصطلاح عقب افتادگی اجتماعی فکری بیشتر رخ میده. چیزی که رژیم اعتقاد بهش داره این است که من فکر میکنم که هرچی زودتر اگر این رژیم سرنگون نشه توسط مردم، این فقر و بدبختی، حالا هر اتفاقی که با آمریکا بیفته، هیچ تأثیر رو ملیت های ایران و بخصوص اقلیم اهواز و بلوچستان و کردستان نخواهد داشت و هر اتفاقی بیفته فقط مرکز ایران و بخصوص سپاه، دستگاه امنیتی و به اصطلاح نظامی سود خواهم بود از این مسئله و نه ملیت های ایران و اکثریت مردم ایران. در خدمتم. بله جناب آقای عباسی، شما به چندی موضوع اشاره کردیم، من جمله مسئله اقتصادی و معیشتی و به خوبی شما بهش هم اشاره کردی که این یک نوع سیاست هست که نظام جمهوری اسلامی ایران دنبال کرده که مردم رو به خیابان نره. ولی آیا واقعا اینطور هست؟ اگر این سیاست ها ادامه پیدا بکنه، مردمان ایران سکوت اختیار خواهند کرد یا اینکه مسئله جو امنیتی و پلیسی که در کل ایران ایجاد کردن، مسئله معیشتی و اقتصادی، چون این مسئله یک مسئله عمومی در کل جغرافیای ایران، بستگی فقط به اقلیم اهواز یا کردستان، بلوچستان و مناطق غیر فارس نیست، بلکه شامل حتی مرکز ایران هم شده. تا چه اندازه فکر میکنی این فشارهای امنیتی و فشارهای معیشتی و اقتصادی میتونه نگرانی‌های حقیقی یا نگرانی‌های اصلی بر نظام جمهوری اسلامی ایران ایجاد میکنه و نظام رو تهدید میکنه؟ بله، عرض کنم به حضورتون، هر چقدر که رژیم فشار بیاره بر مردم، هر چقدر که جو امنیتی رو تشدید بکنه، هر چقدر که سرکوب بکنه، نتیجه عکس خواهد گرفت. امروز در ایران
داریم میبینیم که در عرض این 7 سال گذشته، خوب توجه بکن، ببین چند قیام توسط مردم انجام گرفت، چند بار مردم به پا خواستن و سرکوب شدن. این از خصوصیات هر انقلابی هست. اگر آدم تاریخ انقلاب ها رو بخونه، از انقلاب مثلا شما انقلاب کبیر فرانسه بخونید یا انقلاب مکزیک بخونید یا انقلاب های دیگر، میبینید که این مثل یک سیگنال به اصطلاح متناوب برقی بالا و پایین رفته، سقوط کرده و افتاده، دوباره به پا خواسته. در آرژانتین اتفاق بیش از شاید 18 بار این تظاهرات شد ولی سرکوب شدن، ولی بالاخره به پا خواستن مردم. حالا شدت عمل اون موقع هم بنگلادش رو داریم. بله بنگلادش رو داریم توی منطقه هم. بله بنگلادش اخیرا بوده، من از تاریخ میگم، یعنی 50 سال به قدیم. این است که همیشه در انقلاب ها این وجود داره. یه چیزی هم هست میگن دور و سوز نداره، سوخت داره، نمیدونم چی، یه چیزی هست میگن به فارسی. این اتفاق بالاخره دوباره مردم ایران قد علم خواهند کرد، دوباره قیام خواهند کرد و رژیم هم اینه خوب میدن. در گزارشات محرمانه وزارت اطلاعات این به وضوح آمده که این سرکوب دیما که کردن این آخرین بار نخواهد بود، دوباره قیام خواهند کرد. چون مسئله تنها مثلا بیکاری نیست، مسئله گرانی تنها نیست، مسئله این است که میبینند که فساد و خفقان و آقازاده ها و میلیاردها پولی که دزدیده میشه. اصلا مردم تو عصر انفرماتیک دارن زندگی میکنن. عصر انفرماتیک یعنی که باید تو میدونن که دیگه مثلا شما نمیتونید به کسی دروغ بگید، شما دیگه چیز رو نمیتونید پنهون بکنید. یعنی امروز پنهونش بکنید 2 ماه دیگه در میاد، 1 سال دیگه در میاد. و اطلاعاتی هم که وجود داره در عرض چند ثانیه از این شرق کره زمین به غرب کره زمین منتقل میشه. این است که مردم 70% کمتر یا بیشتر نمیدونن، مردم به این نتیجه رسیدن که اگر اینا بخوان به رفاه اجتماعی برسن، فردای خوبی برای بچه‌هاشون و خودشون باشه، با این رژیم جمهوری اسلامی ایران دیگه نمیتونن زندگی کنن. تا این رژیم از سر سرنگون نشه، نابود نشه و کنار گذاشته نشه، هیچ نوع آینده برای ایران و مردمان ایران وجود نخواهد داشت. در خدمتم. جناب آقای اهوازی، همه ما میدانیم که نظام جمهوری اسلامی ایران با مردم خودش مشکل داره. همه هم میدانن که نظام جمهوری اسلامی ایران با کشورهای منطقه مشکل داره و مشکل ایجاد کرده. با کشورهای مختلف جهان مشکل ایجاد کرده، حالا چه تنگه هرمزش باشه، چه جنگی که ایجاد کرده، که تهدیداتی که ایجاده، چه نیروهای نیابتی که ایجاد کرده، همش نگرانی در داخل و خارج. تا چه اندازه فکر میکنین نظام جمهوری اسلامی بعد از این همه فشار که بهش وارد شده و این مسئولینی که کشته شدن، این احتمال وجود داره که نظام جمهوری اسلامی ایران تغییر سیاست انجام بده، یا فکر میکنی باز هم این سیاست ها ادامه پیدا خواهد کرد؟ ببینید، من معتقد هستم که این رژیم کمی تغییر کرده، اما تغییر ماهوی و بنیادی نکرده. همین تفاهم‌نامه‌ای که به نام مجتبی یا به نام فرماندهان سپاه صادر شده و روش صحه گذاشتن، این خودش نشان دهنده که از تمام سیاستایی که علی خامنه‌ای اجرا می‌کرده عدول کردن، یعنی گذاشتن. چون اگه علی خامنه‌ای زنده بود موافقت نمی‌کرد، چون نفعش و نفع نظام و نفع اون دستگاه‌های شرکت‌های سپاه در همین وضعیتی هستش، نه جنگ‌گستر و به عدم به اصطلاح نزدیکی به آمریکا، و از طرف دیگه اونجا که میدونه روسیه و چین خواهان اون نیستن که به طرف ایران، به طرف روسیه، به طرف غرب بره، و اگه بخواد حمایت اونها را داشته باشه، حمایت‌های امنیتی به خصوص، بعد از آمریکا فاصله بگیره. به هر صورت این چون که الان اتفاق
اتفاق افتاده برای این رژیم و نزدیکیش به و این تفاهم نامه به این دلیل نیست که این رژیم گفتم یک تغییر بنیادی کرده باشه، اما تغییر سطحی کرده و این تغییر سطحی ناشی از اختلافاتی است که درون وجود داره، به شدت اختلافات دارند و میدونند که اگر این تفاهم نامه را امضا نکنن و اگر پای میز مذاکره نیان و الان هم دیگه قبول کردن، یعنی که علنا رو در رو فیس تو فیس مذاکره بکنن، نه مثل سابق که خامنه‌ای میگفت باید غیر مستقیم باشه و اینها این کار رو دارن میکنن و دارن از بسیاری از اون اصول اولیه‌شون دارن عدول میکنن و دارن به اصطلاح مذاکرات و یا میخوان برسن که بلکه بتونن نظام رو نجات بدن. اما این عقب نشینی شامل حال مردم ایران نمیشه، یعنی این عقب نشینی شامل این نمیشه که تقابل و سرکوب و کشتار مردم تغییر پیدا کنه، بلکه برعکس از این نزدیکی به غرب، حالا نه که اون نزدیکی اون که به قول تو گیومه اومده، همین تفاهم نامه که امضا کردن که بلکه توش 60 روز با هم مذاکره بکنن، ببینن چطوری میتونن به مسائل دیگه برسن که این خودش تو ماریس از مشکلات و بنده معتقد هستم هیچ وقت به تفاهم نخواهم رسید. اما مسئله سرکوب مردم و تسلط بر مردم و به اصطلاح خفه کردن تمام به اصطلاح اون نهادهای مدنی و حقوق بشری و فرهنگی در بین مردم جای خودش داره و تمامشون در این مسئله شریک الفکر هستن که به مردم هیچ مجال سیاسی اجتماعی نباید داده بشه. در خدمتم. جناب قهبازی، مسائل اقتصادی و امنیتی داده نخواهد شد و ما میدونیم که نظام جمهوری اسلامی ایران نگرانیش از مردمان خودش بیشتر شده، ولی اگر به توافق برسن و میلیاردها دلار وارد ایران بشن، آیا واقعا مردم ایران حالا از نظر معیشتی، از نظر اقتصادی بهره از این میلیاردها دلار خواهند برد یا باز اونها برای شهرک‌های موشکی و برنامه‌های هسته‌ایشون و برنامه‌های فضایی استفاده خواهند کرد؟ نه، چنان که گفته شد مردم صاحب هیچی نخواهند شد، در همون پاشنه خواهند چرخید، چون گودی در نظام اونقدر زیاده بخور و اختلافات و اون مسئولیت‌های نظامی و امنیتی و ملیشیاشون اونقدر زیاده که این الان که پولی که میخوان گیرشون بیاد البته به این سادگی هم نیست. اولا اینو به دو قسمت بکنیم، این که گفتی راجع به مردم چه گیرشون، مردم چه گیرشون هم اینو خواهیم دید، اینو من با صراحت خواهم گفت که هیچ وقت تغییری در وضع اقتصادی و اجتماعی مردمان ایران به خصوص ملیت‌های ایران، اقوام ایران نخواهد شد. حالا برگردیم به خود تفاهم نامه که آیا پولی که اگه قراره به دست بیارن چه شکلی هستش، آیا خرج چه خواهم کرد. ببینید هنوز معلوم نیست که پولی کیرشون بیاد. بنده معتقد نیستم که پول یه دفعه به اینها سرازیر خواهد شد. حالا میگن که پولهایی که بلوکه شده رو به خصوص در ولایت و 6 میلیارد دلار که تو قطر هستش رو به اینها بدن. اینم بعد از 2 ماه بعد از اینکه مذاکرات و مفاوضات با اینها شروع شد، اگه تا چقدر پیش بره این به شکل قطع شکلون به اینها خواهند داد. اما اگر پولی داده بشه، مثلا فرض کن بعد از 1 هفته یه توافقاتی کردن 1 میلیارد از این پول به اینها داده شد. البته ترامپ یا دیگران گفتن که این پول فقط برای خرید دارو و اقلام غیر نظامی و خوراکی و وسایل از این جور چیزا برای اجتماعی برای مردم ایران هستش. حالا فرض کنیم یه پولی نقدم گیرشون بیاد، مطمئن باشه که این پول اگر مثلا 1 میلیارد گیرشون بیاد، حداقل 600 میلیون دلارش میره برای میلیشه‌های ایران و برنامه‌های موشکی و برنامه‌های نظامی و به اصطلاح چی میگن بازسازی اون مناطق حساس موشکی و پهپادی که نابود شده. اینا آمریکایی ها میدونن، غربی ها میدونن. به همین دلیل هستش که
اسرائیلی‌ها با این تفاهم‌نامه مخالفت شدید کردند. نه تنها خود دولت اسرائیل، حتی مخالفین آقای نتانیاهو هم به شدت با این مسئله مخالفت کردند و الان هم اختلافاتی پیش اومده بین تل آویو و واشنگتن. اما آنچه که مربوط به ایران هستش و این مذاکرات شرزه، من معتقد هستم زیاد عجله نکنید. خواهیم دید که دره بین این دو به اصطلاح دو کشور و یا به اصطلاح بگیم ایران و جامعه جهانی که الان آمریکایی‌ها در رأسش هستن برای مذاکرات چقدر عمیق هستش و با این حساب کتاب هایی که الان امتیازاتی که داده شده به ایران حل نخواهد شد، چون برای هر مسئله توماری از جزئیات هستش، جایی که شیطان با اون به اصطلاح خنجرش نشسته و منتظر این مذاکرات هستش که مشکلات را بزرگ میکنه برای دو طرف. خیلی ممنون و سپاسگزارم جناب آقای یاسین اهوازی، کارشناس امنیتی و سیاسی خاورمیانه از آلمان با ما بودید. خیلی ممنون و سپاسگزارم و همچنین از شما بینندگان صدا و سیمای اهواز از اینکه تا این لحظه برنامه ما رو مشاهده کردید سپاسگزاریم. تا برنامه دیگر و مهمانی دیگر شما رو به خدای بزرگ می سپاریم. Yeah.